از آبا و اجدادمون نقل میکنن که قدیم میگفتن اگر کسی در خانواده مشکلی دارد برود پیش تازه داماد و تازه عروس تقاضای دعا بکنند که تازه داماد و تازه عروس مستجاب الدعا هستند. میگفت این اعتقاد قدیمای ما بود، قدمای ما بود، آبا و اجدادمون بود که در قدیم آبا و اجداد ما میگفتن اگر کسی واقعا مشکلی دارد میخواهد مشکلش حل بشود برود پیش تازه داماد و تازه عروس تقاضای دعا بکند، برای رفع مشکل ما دعا بفرما. اعتقاد داشتن که تازه دامادا و تازه عروسا مستجاب الدعا هستند. این فرهنگ بوده نسبت به تازه دامادا و تازه عروسا. امروز که جرأت میکنه بره پیش تازه دامادی که سکران مست تقاضای دعا بکند؟ چقدر فرهنگ مصادره شده، چه فرهنگ اصیلی داشتیم، چه دیدی نسبت به داماد داشتن. جوانی که میخواهد داماد بشود با دید تقدس بهش نگاه میکردن، با دید طهارت و پاکی، با دید ایمان و توحید و عقیده بهش نگاه میکردن و داماد و مستجاب الدعا میدانستند. نمیگویند که اگر کسی مشکلی دارد برود پیش پیرمرد 80 ساله‌ای که سال خورده است، اون مستجاب الدعاست. پیرمردی که 80 سالشه شهوتی براش نمانده که تحریک بشود برای آلودگی و ناپاکی و فحشا، اما جوانی که 20 سالشه، 22 سالشه، 25 سالشه، اونم در زمان فتنه و فساد که از همه طرف زمینه برای فحشا و آلودگی او و انحراف او مهیاست، از طرف دیگر توسط آبا، توسط والدین، بزرگان قوم هم کمک میکنن که جوانانشون و فرزندانشون به طرف فحشا کشیده بشن. زمینه فراهمه برای فحشای جوان، برای لغزش جوان. پدر و مادرش هم کمک میکنن که بچه ناپاک باشد. چرا؟ به خاطر که مهریه های سنگین و لباس های سنگین و خرج و مخارج سنگین و غذا و مهمانی دادن سنگین و ولیمه های سنگین و پرخرج همه پس میزنن. کسی واقعا در توانش نیست 10 میلیون تومان فقط هزینه عروسیش باشه. در نتیجه همه دارن کمک میکنن که این جوان به خطا برود. با این وجود جوان استقامت میکند، تسلیم امر خدا و رسول خدا میشود، صبر میکند، حاضر نیست که در طهارت و پاکی او نکته آلودگی ثبت بشود، وارد بشود. پناه به خدا میبرد، معاذ الله، پناه به خدا. خدایا کمکم کن که با ازدواج صحیح شرعی رضای تو به دست بیاورم و عفت و طهارت و پاکدامنی و شرم و حیای خودم و همسر جوانم را حفظ کنم و در امان تو باشم و در پناه تو باشم. خدایا فقط برای رضای تو اقدام به ازدواج کردم. کسی که شهوت داره، جوان هست، خرج و مخارج عروسی سنگین، اراد و اشکالات فراوان، همه دست به دست هم دادن. ابلیس، دشمنان اسلام، پدر، مادر، بزرگتر که جوان نتونه داماد بشه. با این وجود صبر میکنه، پناه به خدا می آورد. آیا چنین شخصی مستجاب الدعا نیست؟ کسی که میتونه زنا بکنه نکنه، ازدواج بکنه به خاطر خدا؟ عجب جمله بلیغی گفتند. اگر مشکلی دارید برو پیش تازه دامادی که تازه داماد شده
ولی ما دنبال پیرمردایی میگردیم که 80 سالشونه، شهوتی ندارن، دندونی تو دهنشون نمونده. اونها مستجاب الدعا نیستن. مستجاب الدعا کسی است که بتواند گناه کند، گناه نکند به خاطر خدا. نه کسی این که نتواند گناه کند، گناه نکند، اون به خاطر خدا نیست، اون دیگه نمیتونه.